سلام، من یاشار سلطانی هستم. شاید اینجور وقتا میگن امیدوارم حالتون خوب باشه، ولی خب خوب نیستیم. مدت‌ها بود به دنبال این بودم که جدا از فضای توییتر و اینستاگرام برنامه‌سازی رو شروع کنم و به مسائل و موضوعات مختلف عمیق‌تر و جدی‌تر بپردازم. برای همینم یوتیوب رو انتخاب کردم. موضوعات مختلفی رو هم برای چند برنامه اول در نظر گرفته بودیم، اما از اونجا که زندگی در ایران همیشه با ویژگی غافلگیری همراهه، اعتراضات اخیر و به دنبال اون فیلترینگ گسترده در کشور باعث شد اولین برنامه رو به این موضوع اختصاص بدیم. در این برنامه میخوام با حمیدرضا احمدی و محمد جرجندی به مسائل فیلترینگ بپردازم. اما قبل از اینکه وارد گفتگو با مهمان‌هاشم، میخوام ازتون دعوت کنم ویدیو کوتاهی که راجع به ساختار اینترنت و بحث فیلترینگ ساختیم رو تماشا کنید. با هم ببینیم این ویدیو رو. کی باعث قطعی یا محدود کردن اینترنت میشه؟ اینترنت ایران به شکل انحصاری دست شرکت ارتباطات زیرساخته. یعنی این شرکتی که داره اینترنت رو از اپراتورهای اصلی خارجی میخره، وارد ایران میکنه و به دست اپراتورهای ثابت، خانگی و اپراتورهای موبایل میرسونه. اپراتورهای اینترنت دو نوع مشتری دارن. یا اینترنت رو به دیتا سنترها و از طریق اون به کسب و کارهای بزرگ و کوچیک میدن، یا اینترنت رو در اختیار مردم میذارن. مردم عادی برای اتصال به اینترنت یا با موبایل به همراه اول ایرانسل و رایتل وصلن، یا اینکه با اینترنت خونگی به شرکت‌هایی مثل مخابرات، شاتل، آسیاتک و افرانت وصل میشن که همه این اپراتورها اینترنتشون رو از شرکت زیرساخت خریدن. کسب و کارها و ارائه دهنده های زیرساخت ابری هم اینترنتشون رو از دیتا سنترها میگیرن و خودشون مصرف کننده اینترنت به حساب میان. برای مثال کسب و کارهای ابری مثل ابر آروان، پارسبک، ایران سرور، ابرزس و کسب و کارهای دیگه مثل آپارات، فیلیمو، تپسی، اسنپ، تاقچه، آچاره، علی بابا، جاباما و در کل همه کسب و کارهای آنلاین اینترنتشون رو از این اپراتورها میگیرن و نمیتونن توی قطع، وصل و فیلترینگ اینترنت نقش داشته باشن. چجوری موقع اعتراضات بعضی از شهرها به اینترنت دسترسی دارن و بعضیا ندارن؟ حکومت به شکل انحصاری اینترنت رو در اختیار خودش نگه داشته و اون رو به اپراتورهای ثابت یا همراه میده. به همین دلیل به راحتی میتونه اینترنت رو خودش مدیریت کنه. کلش رو در ایران قطع یا وصل کنه، بخشی از شهرها یا استانها رو قطع یا وصل کنه، بعضی از سایت ها رو فیلتر کنه یا نکنه، بعضی از سایت ها رو کند کنه، بعضی از سایت ها رو آزاد بگذاره، سختگیری روی VPN رو زیاد کنه یا کم کنه. حتی از این دقیق تر میتونن به ایرانسل و همراه اول بگن که BTS های موبایل فقط یک خیابان خاص رو قطع یا محدود کنن. فیلترینگ اینترنت رو کی انجام میده؟ کمیته فیلترینگ زیر نظر دادستانی کل کشور، شورای عالی امنیت و فضای مجازی و سایر نهادهای امنیتی تصمیم میگیرن. وزارت ارتباطات یا نظارت و کنترل وزارت اطلاعات وظیفه داره این تصمیم‌ها را اجرایی کنه. در نتیجه به تعداد زیادی باکس فیلترینگ نیاز داره. برای همین شرکت‌های سهام پرداز، دوران، امن افزار، زعیم، یافتار و پارس قشم این تجهیزات رو تولید می‌کنن. شرکت زیرساخت برخی از این باکس ها رو داخل شبکه اپراتورهای همراه مثل ایرانسل و همراه اول و پیش از اون که اینترنت به دست کاربر برسه قرار میده و بخش دیگش رو داخل شبکه خودش میذاره. پس تمام مراحل فیلترینگ و محدودسازی داخل ایران و با کنترل و اجرای کامل دولت و نهادهای حاکمیتی انجام میشه. نه تنها دولت هر موقع که بخواد میتونه اینترنت رو قطع کنه، بلکه هر موقع که بخواد میتونه گزینش اینترنت رو قطع، فیلتر یا محدود کنه، بدون اینکه براش مهم باشه سرویس‌های حیاتی در داخل کشور هستن یا در خارج از کشور. در درگاه‌های اینترنت ورودی کشورها، روترها و فایروال‌هایی وجود دارن که مشخص میکنن چه ترافیکی از کجا رد بشه و چه ترافیکی رد نشه. اگه ساده‌تر بخوایم بگیم، درگاه اینترنت ایران قابل تنظیم و کنترله. همین الان فیلترینگ در ایران به کمک مفهومی به اسم لیست سیاه و لیست سفید قابل تنظیمه. یعنی حاکمیت میتونه تعیین کنه همه راه‌های اینترنت باز باشه، ولی بعضی از سایت‌ها و اپلیکیشن‌ها مثل فیسبوک، تلگرام، اینستاگرام، توییتر، لینکدین، گوگل پلی و صدها سایت دیگه توی ایران در دسترس نباشن و توی لیست سیاه قرار بگیرن.
فرض کنید دولت تصمیم میگیره اینترنت رو قطع کنه، اما نمیخواد اسنپ قطع بشه. بدون اینکه هیچ تفاوتی داشته باشه سرورهای این سایت داخل ایران میزبانی میشه یا خارج از ایران. دولت میتونه به راحتی کل اینترنت رو قطع کنه، اما اجازه بده که اسنپ وصل باشه. این کار برای دولت خیلی ارزان‌تر و آسان‌تر از تشویق کسب و کارها به میزبانی داخلیه. البته این رو هم در نظر بگیرید، حکومت نشون داده هر زمان که بخواد میتونه کل اینترنت رو مثل آبان 98 یا بخشی از اینترنت ایران رو در برخی از شهرها مثل اعتراضات خوزستان، سیستان و بلوچستان و مهاباد قطع یا ایران اکسس کنه بدون اینکه هزینه‌های این کار براش اهمیتی داشته باشه، یا اینستاگرام رو فیلتر کنه بدون اینکه در نظر بگیره صدها هزار کسب و کار آنلاین قرار از بین برن. خب من سلام عرض میکنم به حمیدرضا احمدی، کارآفرین و فعال در حوزه کسب و کار اینترنتی، و امروز در خدمت محمد جرجندی از آمریکا هم هستیم که اسکایپی ما با محمد صحبت میکنیم. سلام محمد جان. سلام آقای احمدی. سلام. خیلی خوشحالم که برنامه اولمون رو در حوزه اینترنت و با شما ما همراه هستیم. الان مشخصا سوال اول من این هستش که از هر دو عزیز من این سوال رو بپرسم، این که انگار حاکمیت از همون زمانی که اینترنت تو کشور اومد و فیلترینگ هم اعمال شد، انگار یه جورایی از سر ناچاری داره اینترنت رو توسعه میده. یعنی بحث توسعه اینترنت انگار صرفاً دغدغه اولش نیست. اول اون کنترل کردنه براش مهمه، یعنی اول میبنده بعد ببینه که چجوری میتونه کنترلش بکنه بعد اون آزاد میشه. یا اینو چجوری میبینین شما؟ آقای احمدی از شما شروع بکنیم. بله، به نظر من وقتی که ما، یعنی من و امثال مثل من اینترنت رو نگاه میکنیم یه چیز میبینیم، وقتی که حکومت به اینترنت نگاه میکنه یه چیز کاملا متفاوت میبینه. من خودم شخصا اینترنت رو یه بستر خیلی مناسبی میبینم که از روش درآمد داشته باشم، یاد بگیرم، کلی تو یادگیری من کمک کرده تو سالهای گذشته، و همینطور چیزای برای پر کردن اوقات فراغت هم از اینترنت هم استفاده میکنم. ولی حکومت اینترنت رو یه حفره امنیتی میبینه، یعنی کلا نگاهش یه نگاه امنیتیه و متاسفانه چیزی که شاهدش هستیم، یعنی از نشانه هاشو داریم میبینیم، اینه که سال به سال داره نظامی تر میشه، اون دید و امنیتی تر میشه و اون صداهایی که میخوان اینترنت رو محدود کنن و کنترل کنن صداهاشون بلندتر میشه و کسایی که دنبال اینترنت آزاد هستن پرونده دار میشن، بهشون شک وارد میشه و هی صداهاشون داره کمتر و ساکتتر میشه. محمد جان نظر شما چیه تو این رابطه؟ ببینید اینترنت مثل چه میدونم کشوری که تو شاه سلطانی یه روزی فکس هم مثلا داشتن، فکس یه پرونده جاسوسی واسه شما به همراه داشت، اینترنت هم همینه. یعنی این آقایون یه چیزی میاد موافقش نیستن، سعی میکنن اول باش برخورد کنن و بعد هم نمیتونن باش برخورد کنن، فقط اینور هزینه سازی میکنن. اینترنت هم همینه. نه اگه دست خودشون بود اینترنت رو هیچ وقت اینا به مردم ایران نمیدادن. این یه واقعیته. همونطوری که در برابر بقیه تکنولوژی هم اینا مقاومت کردن ولی نتونستن کاری بکنن. این قدرت تکنولوژی نذاشت اینا کاری بکنن. نظر من اینه که حاکمیت و مفهوم حاکمیت فعلی هیچ علاقه‌ای به اینترنت نداره. حالا فارغ از این که اصلا اینترنت چیست و اینکه شما بالاخره باید نمیتونی کشورت مثلا کافینت آمریکایی باشه، اینو من باش موافقم، ولی اینکه این مدلی که اینا دارن باش برخورد میکنن یه مدلیه که واقعا اینو نمیخواستنش. به همین دلیل بود که سمت اینترنت ملی و یا اون اینترنت جهانی تفاوت ایجاد کردنش، اصلا اینکه سرمایه گذاری خیلی زیادی و هزینه خیلی زیادی رو بحث اینترنت ملی دارن میکنن، بخاطر همین کنترل کردن است. آقای سلطانی ما چیزی به اسم اینترنت ملی نداریم. این یه شبکه داخل کشوره. اینا همزمان دیگه بالاخره حالا چیزیه که کاریش نمیتونن بکنن، در برابر تکنولوژی نمیتونن وایسن. آخرین مقاومتشون اینه که ایران رو ارتباطش رو با دنیا قطع کنن. این آخرین زورایی که دارن میزنن ولی موفق نشدن.
خب محمد، تو همین زمینه آقای رئیسی 16 آذر دانشگاه تهران برای سخنرانی رفته بود. البته یه نکته روشون گفتش که من یادم نرفته یک سری از وعده ها و این داستانا، من ازش اشاره به فیلتر شدن اینستاگرام یا اپلیکیشن های دیگه ای بود که البته خیلی اهمیت نداره که شون بعدشون یادش رفته یا نرفته، مهم اینه که الان اینا فیلتر هستن. یه جمله ای رو میگه و تو این جمله مشخصا اشاره میکنه به این که من به وزیر و مسئول مربوطه گفتم برای کسب و کارها کاری کنید تا بر بسترهای داخلی فعالیت کنن. این بسترهای داخلی که حتی رئیس جمهور میاد در تریبون رسمی اینو اعلام میکنه چی هستش؟ ببینید یه کانسپتی که این وسط من فکر میکنم که زیاد در موردش صحبت نمی‌کنیم، بحث زیرساخته. خب مثلا فرض کنید یه کسی که توی یه شهر زندگی میکنه، یه سری زیرساخت جاده میخواد، نمیدونم اتوبوس میخواد، حمل و نقل و آب و برق و این چیزا، اینا همشون زیرساخت دیگه، این اینفراستراکچره. و به نظر من کشورهای توسعه یافته کشورهایی هستن که زیرساختشون هم قویه و روشون کار میکنن. این اصولا خودش به نوع خودش بد نیست و خوبه. مسئله‌ای که هستش اینه که وقتی میگن اینترنت ملی و اصلا اینترنت ملی وجود نداره، همونجور که محمد هم گفت، این اصلا معنی نمیده. این یه مارکتینگه، در واقع یه اینترنت، یه شبکه داخلیه که قطعه از بقیه دنیا و از هیچ وقت هم نباید بگیم اینترنت ملی. یعنی همین که میگیم اینترنت ملی خودمون داریم چیز میدیم، اون دروغی که دارن میگن چیز میکنن. مسئله اینه که زیرساختمون رو باید قوی بکنیم 100%، ولی اون موقعی خطرناک میشه، اون موقعی آدم ترس میگیره، اون موقعی که همه به عنوان شهروند میترسن. اینه که میگن این زیرساخت‌ها رو بسازیم که در نتیجه خودمون رو از بقیه جهان قطع بکنیم و اون خطرناکه، اون رو بعد بهش توجه بکنیم. صرفاً زیرساخت چیز بدی نیست، هممون از زیرساخت الان مثلا برقایی که اینجا روشنه با زیرساخت برقیه که تو شهر داره توزیع میشه. درسته. محمد، نظر شما هم بدونیم تو این رابطه. تو بحث اپلیکیشن ها صحبتی که آقای رئیس جمهور محترم کرده، ببینید یکم خنده داره. آخه این یه چیز ارگانیکه، باید خودش شکل بگیره. یعنی شما یه مارکتی داری، میای توش عرضه میکنی، مردم هم میرن انتخاب میکنن که کدومو استفاده کنن و البته این مردم هر چقدر که سطح اعتمادشون به شما بیشتر بشه قطعا محصول بومی رو انتخاب میکنن. یعنی این خیلی بدیهیه. یعنی من اصلا دیوانه نیستم که برم توی اپلیکیشنی کار کنم که حتی یه ریپورت ساده، حتی یه ساپورت ساده نداره. میام خب توی اپلیکیشن ایرانی کار میکنم که ساپورت داره، حرفمو میفهمه، میتونم برم پلیس شکایت کنم. یه بحث خیلی گسترده‌ای داره. اونم این که ببینید این که مردم انتخاب نمی‌کنن این اپلیکیشن رو، با زور نمی‌شود مردم رو مجبور کرد که از این اپلیکیشن استفاده کنن. بارها حاکمیت تلاش کرده که مردم رو فریب بده که از اپلیکیشن‌های جایگزین استفاده کنن. ما نسخه‌های مختلفی ازش رو داشتیم. مثلا چه می‌دونم ویسپی، مثلا ویسپی سروراش رو شاتل بود، شاتل میگه مال ما نیست. ما رفتیم نگاه کردیم این دیولپرش مثلا هنگ کنگ، تبلیغش وسط صدا سیماست، تو سایتش میریم مثلا یه خانم نمیدونم امروزی رو گذاشته بدون حجاب و تو صدا سیما داره به عنوان اپلیکیشن بومی تبلیغ میشه. خب چرا آخه؟ قصه چرا اینه که ما یه سری نهادها و سازمانها و ارگانها و نمیدونم صاحبایی تو اون مملکت داریم که اینا واسه مردم هم نقشه میکشن که تهش بگن آقا ما یه نقشه‌ای مردم رو آوردیم به سمت اپلیکیشن‌های داخلی. موضوع اینه که این روش غیر ارگانیک جواب نمیدهد. بله شما مردم رو خسته میکنی، ناراحت میکنی، عصبانی میکنی، احتمالاً هم یه مقداری از اپلیکیشن‌های تو استفاده میکنن، ولی این ادامه دار نخواهد بود. به نظر من صحبتی که جناب آقای رئیسی کرده، مردمی هستند که بالاجبار مجبور میشن از این اپلیکیشن ها استفاده کنن ولی اینها راضی نخواهند بود. یعنی تهش اون شکاف بین حاکمیت و مردم بیشتر و بیشتر میشه. بله. من کاملا قبول دارم و در تکمیل حرف محمد، اگر به فرض یه روزی برسه که مثلا از اینستاگرام هیچکی استفاده نکنه، همه از روبیکا استفاده کنن، یا از تلگرام هیچکی استفاده نکنه، همه از نمیدونم گپ و سروش و اینا استفاده کنن،
بازم میرسیم به خونه اول، یعنی وقت انقدر تعداد افراد استفاده از افراد از سروش زیاد میشه که باز حاکمیت میاد همون بلاهایی که سر تلگرام و اینستاگرام در مورد سر سروش در میاره. یعنی الان مدیرهایی مثل مدیر آپارات، نمیدونم فیلم و اینا چون تعداد کاربراشون خیلی بالاست خیلی محدودن، یعنی هر روز درخواست داده میشه که بیان ارشاد، شکایت میشه از صدا سیما. مدیری که کسب و کاری که توی ایران کاربر خیلی بالایی داشته باشم محدودیت روش زیاده، به خاطر اینکه در نهایت همونجور که خودتون هم گفتین چه SMS باشه چه فکس باشه چه باشه، ارتباط بین مردم یه چیز امنیتی میبینه این رو. ببین دو تا بحث متفاوت ما الان داشتیم. آقای جرجندی به بحث اپلیکیشن ها و نرم افزارها اشاره کردن، شما بحث زیرساخت‌ها اشاره کردید. ببینید من چند وقت پیش یک گزارشی رو من دیده بودم، یه نامه‌ای دیده بودم در رابطه با بحث مسدودسازی سایت خود من بود که توسط که دادستانی به شرکت ابروآروان نامه زده بود که این مسدود بشه. حالا یه جمله‌ای هم اونجا استفاده شده بود و من یه توییتی زدم، توییت خیلی تندی هم زدم علیه، گفته بود که اگه امر دیگه‌ای دارید ما در خدمتیم، که خیلی برای من سنگین بود این قضیه و من یه توییت تندی علیه ابروآروان زدم و بعد اون استارت این داستان شد که خب ما اولین برنامه بیام مثلا رو بحث اینترنت و بحث موضوع فیلترینگ. ما تو اول برنامه هم نشون دادیم اونجوری که تبلیغ شده بود در رابطه خود مثلا شرکت‌های مشابه ابروآروان، شرکت‌های دیگه که اینا انگشتشون رو فیلترینگ، اصلا این همچین چیزی نیست، نمیتونه، اصلا رو اون ساختاره نیستن که. ولی اینها متهم به این شدن که همون بستر داخلیه رو فراهم کردند که هر موقع حاکمیت خواست انگشتش رو بذاره و ارتباط داخل با خارج رو قطع بکنه. شما به این اشاره میکنید که اصل این داستانه اشتباه نیست و درسته، اما ما با حاکمیتی در طرفیم که همین که شما این رو به عنوان یک نکته مثبت و مفید میبینید، این رو به عنوان یک چکش، یک اهرم، یک نمیدونم اسمش رو چی بزنم، یک وسیله سرکوب میبینه. یعنی هر جا دلش خواست انگشتو میذاره قطع میکنه، هر جا دلش خواست وصل میکنه. این رو بله ببینین میگم در مورد زیر ساخت باید صحبت کنیم کلا. یعنی میگم وقتی که صحبت ابروآروان میشه و چیزای دیگه کمتر صحبت میره سر زیر ساخت که من فکر میکنم که اشتباهه و خوبه که در موردش صحبت کنیم. مسئله که هست، من تو این مسیر بودم دیگه 10 ساله که تو این مسیر بودم و من مثلا سال 91 که شروع کردم یا 94 که این شرکت فعلیمو زدم، ما زیرساخت کسب و کار اینترنتی خیلی ضعیف داشتیم. یعنی ما سرورمون مجبور بودیم که توی آلمان باشه برای ارسال مثلا ایمیل، مثلا یه چیزی مثل پست میمونه دیگه. اون زیرساخت نداشتیم و هنوزم یه جورایی داریم ولی خب خیلی ضعیفه. برای هست کردن عکس‌ها که OSS می‌خوایم که نداریم و اینا گام به گام تو کشور ساخته شده از سال 94 که میگم شرکتمو چیز کردم من، نه ولی ابروآروان جاهای دیگه دارن این زیرساخت‌ها رو می‌سازن که ما احتیاج داریم. سال 94 که اینا نبود ما مجبور بودیم که مثلا تو سرورمون تو آلمان باشه. الان ما سرویسی که برای ایمیل استفاده می‌کنیم تو هند و میشه ها، یعنی مشکل نداره، داریم میتونستیم استفاده کنیم ولی چند تا مشکل داشت. یکی این که به هر حال بعد دلار میدادیم که یه مقدار پیچیده است، چون حساب بانکی خارج از ایران نداریم، میشه ولی پیچیده است، یه ذره گرونتر تموم میشه، فاکتور نمیتونن به اون بدن، مشکلای متعددی داره. هر لحظه ممکنه به خاطر اینکه با آی پی ایران بری توش بگن که شما ایرانی، حسابتو ببندن، کلا چیز بکنن. زیر ساختار رو احتیاج داریم برای رشد کسب و کارهای اینترنتی و کسب و کارهای اینترنتی که به مردم ایران سرویس میدن دیگه. دیجیکالا، اسنپ، نمیدونم علی بابا، اینا مشتریاشون داخله و یه سری زیر ساختار رو احتیاج دارن، بدون اون نمیتونن. و یه چیز جالبی هم که هست اینه که وقتی که تو همه چیزت خارج از ایران باشه، زیر ساختی که داری استفاده می‌کنی خارج از ایرانه، سایت دیرتر لود میشه و هم جدا از تجربه کاربری بدی که به مشتری داخلی داره میده که اون هیچی، خود گوگل هم تو رو جریمه میکنه. یعنی میگه که سایتت کنده، من کمتر تو رو پیشنهاد میدم به مثلا کسایی که جستجو میکنن موردی که مثلا این جزء ایراداتی که به حال آره. یعنی من مثالی که من یه بار پدرم ازم خواست این جریان ابروآروان رو توضیح بدم، گفتم یه جورایی تو ذهن من حداقل شاید اشتباه میکنم ولی تو ذهن من یه چیزی مثل این خط BRTه.
خط BRT یه چیزیه که هممون داریم ازش، هممون که نه ولی خیلی میلیون ها نفر، شاید صدها هزار نفر دارن ازش استفاده میکنن هر روز برای رفت و آمد اینا. بله ازش سوء استفاده هم میشه. مثالای زیادی هم داریم. نماینده مجلس بود که از خط BRT می‌خواست سریعتر برسه خونه. یه سری ویدیوها دیدیم که از خط BRT دارن سوء استفاده میکنن برای موقعی که امنیتی هست و اینا. ولی این که مثلا BRT رو کلا خط رو ببندیم به خاطر که داره ازش سوء استفاده میشه، به هر حال میلیون ها نفر دارن از این استفاده میکنن و احساس میکنم که در نهایت به نظر من مثبتش بیشتر از منفیشه و کاملا هم میفهمم که یه کسی که تو ایرانه میگه که بر من اصلا مهم نیست. یعنی این حرفش غیر منطقی نیست. میگه که من فقط گوگل رو میخوام و اینستاگرام و تلگرام و هیچ سرویس ایرانی هم استفاده نمیکنم. این حرفش غیر منطقی نیست. احساس میکنم که یه ذره کوچولو خودخواهانه است. مثل این میمونه که مثلا یه نفر ماشین داشته باشه میگه BRT بر من مهم نیست، یا مثلا تو خونش شما اصل بودن اون بستر اینترنت در داخل کشور، بستر برای کسب و کارهای زیر ساخت رو شما مفید میدونی، اما همه چی سریعتره، همه چی یعنی برای کسب و کارهای داخلی ما کیفیت اینترنتمون میره بالاتر. یعنی فقط کمیت محدودیت نیست، کیفیت اینترنتمون هم میبره بالا. زیر ساختا یکیش ابراروانه ولی هست، زیادم هست. بله مشابه خیلی زیاد داره. در کل احساس میکنم که نمیتونیم زیر ساختو خراب کنیم و زیرساخت رو واقعا احتیاج داریم، مثل زیرساخت هر چیز دیگه‌ای که احتیاج داریم، مثل زیرساخت برق، نمیدونم آب، این چیزا رو احتیاج داریم و بعد جلوی سوء استفاده کردن از این زیرساخت رو بگیریم، بعد برای اینترنت آزاد بجنگیم. واقعا ببین امیررضا، حرفی که شما میزنید درسته، خب ولی از اون ور این بستری که فراهم شده، تمام کسب و کارها اومدن داخل و سرعت خیلی زیاد شده، دسترسی مخاطبین خیلی زیاد شده، امنیت خیلی زیاد شده، همه اینا درست، ولی از اون ور شما یه ابزاری رو دادی دست حاکمیت که هر موقع دلش میخواد میبنده، تو کسب و کارت داری، مشکل ایجاد نمیکنه، اما از اون ور چه اتفاقی میفته؟ ارتباط داخل با دنیا قطع میشه که این به لحاظ توسعه اگر بخواید نگاه بکنید، به لحاظ حقوق شهروندی نگاه بکنید، به لحاظ حقوق اجتماعی، هر چی نگاه بکنید این یک اقدام کاملا غلطیه. محمد اگر شما تو این برای تکمیل این موضوع موردی داری بفرمایید که ما بعد بریم به سمت موضوع دیگه. ببینید اینا خیلی هر کدومش یه بحث گسترده از کلی میشه در مورد صحبت کرد. نکته‌ای که وجود داره اینه که ببینید حتما شما زیر ساخت میخوای، حتما شما ابر میخوای، نمیدونم حتما شما نمیدونم سرور میخوای، همش باید داخل ایران باشه. ولی موضوعی که وجود داره همون حرفیه که جادی زده. من اینجا یادی کنم از جادی متاسفانه الان بازداشته و این خودش یکی از تأسف‌های خیلی بزرگ واسه اون کشوره که یه آدمی که مثل در لول جادی که سرمه چشم هر کشوری باشه الان بازداشت. جادی حرف خیلی خوبی میزنه، میگه شما چاقو فروشی، یه آدمی میاد تو دستش داره خون میچکه، خب نباید به این چاقو بدی. موضوع ما با حاکمیت، من میتونم به شما حداقل مصداقی حداقل 5 مورد رو بهتون بگم که نهادهای امنیتی سرویس دارن ارائه میکنن. یعنی ما شناسایی کردیم، مثلا اعلام کردیم، چون من که داشتم روی این حوزه کار میکردم، مستقیم یا غیر مستقیم به یه شرکت واسط یه نهاد امنیتی یا حاکمیتی اومده سرویس ارائه کرده. خب آخه چرا؟ موضوع من اینه که برای چی باید یک کشور دست نهادهای امنیتی باشه؟ نهاد امنیتی باید بر کارشو بکنه. نهاد امنیتی که نباید پیام رسان تولید کنه، نهاد امنیتی که نباید نمیدونم بیاد سرویس تولید کنه. سرویس رو باید جوانای نخبه درست کنن، جوانای نمیدونم فعال کارآفرین مثل احمدی درست کنن. چرا باید یه نهاد امنیتی درست کنه؟ و بعد هم حالا اگه درست کردند چه تضمینی وجود داره که شما نری بالا سرشون، نتونی بری بالا سرشون و با اسلحه سرورشون رو نکنی نبری؟ الان همین موضوعی که شما اشاره کردید در مورد سایت خودتون بسیار دردناکه. با یه ایمیل دادستانی تونسته اطلاعات رو بگیره از یک سرویس دهنده. یعنی چی آخه این پروتکل ایمیلی؟ چه پروتکلی است که ما حتی تو این ایمیل ها جایی رو داریم میبینیم که حتی سرویس دهنده یه سرویس داده به دادستانی، گفته خودت بیا چی خواستی ببر، بدون وکیل، بدون هیچ حکم قضایی، بدون هیچ. این مثل این که محمد تو پروتکل‌های شرکت‌ها هست، یعنی به لحاظ
قرارداد می‌بندن یا درسته این جزء این پروتکل‌ها هست و بحث تو قوانین هم هست. 99% مواقع وقتی که یه جایی به ما ایمیل میزنه که مثلا فلان چیزو می‌خوام سر کلاهبرداریه، یعنی یه نفر شکایت کرده گفته که مثلا یه کارتمو دزدیدن ازش، مثلا کردیت خریدن با تو دیجیکالا یا یه جایی، بعد ایمیل زده میشه که اطلاعات اون کسی که اینو کردیت رو خریده رو مثلا اون 1% چیه؟ اون 1% به خاطر مسئله 100% به خاطر مسئله امنیتی سیاسیه حتما. امنیتی سیاسی. آقای سلطانی همینجا یه نکته مهمه، همین نکته که احمدی گفت بسیار مهمه که همین کار رو هم شما حق نداری بکنی. چرا دارن این کارو میکنن؟ به خاطر اینکه شبکه بانکیشون نصف است. شبکه بانکی که سیستم پرداخت پیمنت خرد نداره و کردیت نداره، ما تو کشور کردیت اسکور نداریم، مجبوری تو اینجوری جمعش کنی. چرا فشار نمیارن که شبکه بانکی رو درست کنن؟ ما هنوز تو کشور یه پرداخت خرد نداریم. یعنی شما الان میخوای 1000 تومانی پرداخت کنی، هیچ راهی واسش نداری، باید همین شماره کارتی که الان داری رو بدی، همین دبیتی که دستت رو بدی. چرا درستش نمیکنن؟ چرا 43 ساله هیچ کاری نکردن؟ به خاطر اینکه اونجا اصل فساد تو همون شبکه بانکی بوده دیگه. ما هنوز که پرداخت پیمنت خرد تو ایران نداریم، لذا این جرایم اتفاق میفته، پلیس فتام کاری نمیتونه بکنه، مجبور مستقیم با اون اپراتور یا با اون خدمات دهنده ارتباط بگیره و چون مستقیم ارتباط میگیره دیگه مراحل قانونی هم وجود نداره، چون در لحظه باید ببنده دیگه، پول داره از حساب خارج میشه، مجبوره ببنده. خودشون یه راههایی رو اختراع میکنن که این راه درست نیست، به جایی که برن اصل قصه رو درست کنن دنبال یه راه موقتن که فعلا حالا مشکل رو حل کنیم. شما تو همین ایمیل هک شده دادستانی حداقل 200 تا ایمیل از زرین پال میبینی. زرین پال ایمیل زده اینو بفرست، اونم کل اطلاعات مشتری رو، عکس، کارت ملی، فلان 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 فرستاده. این کار خیلی کار خطرناکی است دیگه، اونم از طریق ایمیل. ما در کنار بحث فیلترینگ که الان داریم با یه بازار خیلی بزرگ نزدیک 1000 میلیارد تومانی در سال بازار فیلتر شکن رو داریم. شما روی این موضوع کار کردی و همه اینها بر بستر چیز داره اتفاق میفته، همون سیستم بانکیمون داره اتفاق میفته. چجوریه که خب این همه فیلتر شکن دارن میفروشن و تو بستر بانکیمون هم داره اتفاق میفته و هیچ اتفاق دیگه نمیفته؟ یعنی آیا من اینجا چند وقت پیش توی مصاحبه گفته بود که فیلتر، اونایی که دارن فیلتر میکنن خودشون میان فیلتر شکن هم میفروشن. این اونا کیا هستن که شکل خیلی خوبی میتونه حتی سیستم بانکی ما رو هم ازش استفاده بکنن؟ ببین اونا کیا هستن؟ اونا شرکت‌های حاکمیتی هستند. یعنی ما متاسفانه یه رقیبی در ایران داریم به اسم حاکمیت. حالا یه بخشش بدنه دولته، یه بخشش هم حاکمیته. مخصوصا حاکمیت رقیب خیلی جدیه. من به شما گفتم حتی ما رد پای نهاد امنیتی رو داریم می‌بینیم. مثلا پیام رسان آیگپ رو اصلا رسما اطلاعات سپاه رو انداخته بود. اینقدر هم سریع این کارو کرده بود که حتی سروراش کنار هم بود، یعنی گرداب و آیگپ کنار هم بودن. تا ما اینو اطلاع دادیم توی تا کانالمون و این ور اون ور یکم پررنگ شد، سریع واگذارش کردم به یه شرکت دیگه که اون شرکت هم زیر مجموعه ستاد فرمان امامه، یعنی جای دوری هم نرفته. خب ببین شما میتونی یقه آقای احمدی رو بگیری، خیلی راحته، ولی یقه ستاد فرمان امام شما نمیتونی بگیری تو همین فروش نمیدونم پیام وی پی ان ها. کار سختی نیستش آیه سلطانی. شما یه دوتا از این همین الان تو گوگل بزن خرید وی پی ان، برو ببین درگاه پرداختشون مال کجاست. من این کار رو 3 بار تا الان توی کانال کردم. البته مردم موافق این کار نبودن ها، چون مردم راضی ان، میخوان آقا فیلتر شکن یه جوری بخرن دیگه، ولی نمیدونن که این مافیای داره تو جیب کی میره. لذا ما تا حالا 2-3 بار فکر کنم این کارو کردیم. هر 2-3 بار هم رسیدیم به یه شرکتی که یعنی بخش عمده اینایی که دارم میگم مستنداتش هم گذاشتم ها، حداقل 20-30 تا از اون لحظه ویدیو گرفتم و گذاشتم. هر 2-3 بار هم ما رسیدیم به یکی از شرکت‌های زیر مجموعه بنیاد مستضعفان. شرکت اگه اشتباه نکنم کاراقش، کارت اعتباری ایرانیان. کارت اعتباری ایرانیان زیر مجموعه گروه گسترش ارتباط فناوری سیناست که سینا اصلا شرکت مستقیم آیتیه
بنیاد مستضعفانه. خب اینو ما چندین بار اطلاع دادیم، چندین بار توییت کردیم، اسنادشو گذاشتیم. شما ترتیب فکر اثر کردیم مثلا داده برای اون شد؟ آدم بله؟ ترتیب اثری هم داده شد؟ نه، اون آدم سر گنده داره هنوز کارشو میکنه. با اون آدم هیچ وقت برخورد هم نشده، چرا که همچنان داره کارشو میخوام. میگم برخورد با اون آدم هم سخته. یعنی با برخورد با محمد جرجندی بسیار کار راحتی است، ولی برخورد با مدیر نمیدونم شرکت کارت اعتبار ایرانیان که این شرکت زیر مجموعه یه نهاد حاکمیتی است، برای اونم سخته. من برای شما میتونم صدها مثال این مدلی بزنم که حاکمیت اومده پا گذاشته توی فضای مجازی. یعنی شما موقعی که فیلتر میکنی، شما فکر نکن که این تو همه دارن زجر میکشن، نه، یه سری هم دارن از این فضا پول در میارن، خیلی هم حالشون خوبه. یه مثال دیگر رو سریع براتون بزنم. مثلا اومدن توی بحث نمیدونم VOD ها گفتن آقا ما این سایتی که دارن فیلم و اینا منتشر میکنن رو بستیم، گرفتیم، بازداشت کردیم، بردیم. الان شما به من سایت دالفک رو باز کن، همین الان باز کن، رتبه 16 بالا پایین میشه، 16 یا 60 ایرانه، بین 16 و 60 بالا پایین میشه. شما به من بگو این سایت مال کیه، فقط بگو مال کیه. ولی شما اگه همین الان یه دونه چارت ویدیو بذار، بگو من یه سایت ویدیو هم مثلا آپارات، ببین تا شب ساترا و پاترا و نمیدونم صدا سیما و 6 تا نهاد امنیتی میان سراغت یا نمیان سراغت. به خاطر اینکه شما هم رو تبلیغاتش میتونی پول بگیری، هم رو فروش ترافیکش میتونی پول بگیری. حالا شما ببین سایت رتبه 16 ایران حتی یه اینماد نداره، ولی شما اگه بخوای راه بندازی باید همه چی بری بگیری، وگرنه 6 تا نهاد فیلترت میکنن. من تهشو در آوردم، این سایت متعلق به یکی از اعضای ساتراست، خودشون مسئول کنترلن، خودشون هم دارن فساد میکنن. به همین راحتی. شما نمیتونی کاری با این آدم بکنی، میتونی بکن، ما 2 ساله داریم تلاشمون میکنیم، هیچ کس نتونسته با این آدم برخورد، حتی خود ساترا هم نتونسته با اینا برخورد کنه. عجب. اینقدر مافیای سنگینه، مافیا شکل میگیره تو این فضا. ممنونم آقای جرجندی. آقای شما به عنوان سوال پایانی از هر دو عزیز، خب ما دیدیم فضا رو ترسیم کردیم به چه شکلی هست، آینده اینترنت رو و فضایی که ما توش هستیم رو شما چه جوری میبینید؟ متاسفانه خیلی روشن نمیبینم. گفتم هر چقدر که جلوتر داریم میریم، حکومت داره دیدش امنیتی تر میشه به اینترنت، به اضافه این که یه مقدارم دارن کشورهای دور و بر دنیا که یه ذره دیکتاتوری تر هستن رو دارن نگاه میکنن، مثلا چین، روسیه، حتی ترکیه هم که مثلا سر یه بمبگذاری چند هفته پیش شده بود که بعد اینترنت رو کل روز قطع کردن. یعنی دارن این بست پرکتیس، یه بست پرکتیسی داره تو دنیا ایجاد میشه سر بستن اینترنت و آیندهش خیلی خوب نیست. و به عنوان کسی که خودم توی ایرانم، خودم دارم از اینترنت استفاده میکنم به عنوان شهروند و هم به عنوان کسی که داره پول در میاره، یعنی کسب و کار اینترنتی داره، نگرانم و واقعا هم نمیدونم که این نگرانی رو چجوری باید ابراز کنم و چجوری باید مقابل این محدودتر شدن اینترنت بیستم. چون میگم شک میشه، یعنی پرونده ساخته میشه، هر کسی که بخواد واقعا فعالیت بکنه برای اینترنت آزاد و آینده بعد یه اتفاق خاصی بیفته که حساسیت روی اینترنت کمتر بشه، حکومت بتونه ابعاد مختلف اینترنت رو ببینه، فقط یه حفره امنیتی نبینه، ببینه که باعث یادگیری، باعث پیشرفت یه جامعه میشه و در اون فضا زیرساخت هم خیلی مهم میشه برای کیفیت اینترنت. وقتی که دید از امنیتی تغییر میکنه به یه دیدی که برای توسعه جامعه اینترنت آزاد و اینترنت با کیفیت لازمه، اون موقع من امیدوارم که این زیرساخت خیلی خوبی هم بتونیم داشته باشیم و بتونیم استفاده کنیم. متشکرم. محمد جان شما چه جوری می‌بینید؟ این آینده سیاهه از نظر من، برای حداقل با این رویکرد جمهوری اسلامی آینده بسیار سیاهه، به خاطر اینکه شکاف بین این مشکل ایران، شکاف بین حاکمیت و مردمه، هیچ مشکل دیگه ای نداره. این شکافه چجوری باید حل بشه من نمیدونم، ولی تا این شکاف حل نشه
شما نمیتونی روبیکا رو مجبور کنی مردم رو که از روبیکا استفاده کنن. شما الان همین روبیکا رو تو روزنامه رسمی سرچ کن، ببین خود آقایونم میدونن مردم قبولشون ندارن. یعنی خود آقایون اگر میدونستن که مردم قبولشون دارن، شیک و مرتب میزنن روبیکا مال ستاد اجرای فرمان امامه. ولی همین هم از شما پنهان میکنن. از سال 97 تمام تبلیغات صدا سیما روبیکاست، ولی هیچ کس نمیدونه این کجاست. حتی آدرس هم نداشته تا همین 2 روز پیش. آدرسش البته ما پیدا کردیم ولی نداشت. خب ببین این شکافه تا زمانی که وجود داره، شما میتونی فضا رو امنیتی کنی، شما میتونی مردم رو بازداشت کنی، شما میتونی مردم رو خسته کنی، شما میتونی تمام سرمایه‌های اجتماعی رو مثل جادی، آقای احمدی و هر کس دیگه تو اون کشور کار میکنه رو با یک چوبی اینا رو آرومشون کنی، از نمیدونم بچینیشون. این کارا رو میتونی بکنی، ولی اینا به مفهوم این که تو داری کشورداری میکنی نیست. من حداقل بارقه امیدی نمیبینم حقیقتش با این رفتاری که حاکمیت از خوش نشون میده. چیز عقلی عقلانیتی توی بساط اینا نمیبینم. حتما میتونن مردم رو خسته کنن. الان یه کار جدیدی یاد گرفتن، پهنه باند اینترنت رو کم میکنن. پهنه باند اینترنت یعنی اینترنتی که از کشور خارج میشه رو گتوی، رو اپلیکیشن ها، که تکنولوژی جدیدی بهش دست پیدا کردن. واقعا من بهشون تبریک میگم. میان روی اپلیکیشن ها پهنه باند رو بالا پایین میکنن. توی وایس هایی هم که پخش شد توی این مدت، شما بارها شنیدید که آقای سردار ایکس و وای و زی همه راضی بودن از این موضوع. تا کی میخواید این کارو بکنید؟ به بچه‌هاتون نگاه کنید ببینید که حتی حرف شما رو نمیفهمن، ولی شما دارید خشم اجتماعی رو افزایش میدید و نتیجه این قصه جون آدماست. نمیدونم، من فقط میتونم آرزوی امیدواری کنم، ولی اینها توی از نظر من عقلانیتی بینشون نیست. متأسفم. ممنونم محمد جان. مرسی. محمد جرجندی از امریکا و آقای احمدی، حمیدرضا احمدی از تهران. طی دهه‌های اخیر حاکمیت به جای تولید رضایت اقدام به کنترل ناراضیان کرده و اکثر سیاست‌گذاری‌ها در همین راستا بوده. اما گاهی کنترل نارضایتی نه تنها نمیتونه اون هدفی که حاکمیت‌ها به دنبالش هستن رو فراهم کنه، بلکه مسائل جدی و پیچیده دیگه‌ای رو هم به وجود میاره که بر روی مسائل حل نشده دیگه انباشته میشه و این اتفاق خطرناکیه. ولی اینکه حاکمیت گوش شنوایی خواهد داشت یا نه رو یادی هم کنیم از جادی عزیز که برنامه‌نویس و فعال حوزه تکنولوژی جدیده و اگه الان زندان نبود قطعاً یکی از مهمان‌های برنامه من بود. به امید آزادی دوستان و همکارانم. خدا نگهدار.